دوستان عزیز سلام، به یکی دیگه از ویدیوهای کانال یوتیوب من خیلی خوش اومدید. در ادامه سری گرامر از پایه امروز میخوام یک سری کلمات ربطی رو در انگلیسی رسمی و در انگلیسی غیر رسمی بهتون آموزش بدم. خب قبل از اینکه بریم سراغ اصل مطلب، یه نکته خیلی مهم درباره کلمات رسمی و غیر رسمی در زبان انگلیسی. بچه‌ها ما یه سری کلمات داریم در زبان انگلیسی که رسمی هستن، یعنی formal words، formal expressions، formal vocabulary. یه سری کلمات هم داریم که informal words، informal vocabulary، informal expressions. ولی بین این دو، یعنی بین رسمی ها و غیر رسمی ها، تعداد زیادی کلمه و عبارت و اصطلاح داریم که نه رسمی هن نه غیر رسمی و حالت خنثی دارن. مثل چی؟ مثل am، is، are، you، he، she، it و هزار کلمه دیگه. حالا این کلماتی که امروز میخوام بهتون آموزش بدم، بعضیشون رسمی هن، بعضیشون غیر رسمی، بعضیشون هم واقعا خنثی هستن. اولین دو کلمه‌ای که میخوام بهتون بگم کلمات ساده but و though هستند. but، though. اوکی؟ but و though این دوتا بچه هر دوشون یعنی اما. Let's look at an example. I like listening to music, but my mother hates it. I like listening to music, but my mother hates it. حالا اینجا میتونید بگید I like listening to music, though my mother hates it. I like listening to music, though my mother hates it. من دوست دارم موسیقی گوش بدم ولی مامانم بدش میاد. متنفر از موسیقی. پس but و though هر دوش میتونه اینجا استفاده بشه و معمولاً هم توی جاهایی که نسبتاً غیر رسمی هستن ما این but و though رو میگیم. البته بازم تاکید میکنم این کلمه but توی نوشتار رسمی هم میتونه استفاده بشه، هیچ مشکل و دشواری هم نداره. یه مثال دیگه. I wanted to talk to him, but he didn't answer my call. But he didn't answer my call. حالا دو کلمه نسبتاً رسمی تری که به معنای اما یا البته هستن این دوتا هستن. Whereas و yet. Whereas yet. مثلا The castle was built in 1972. The castle was built in 1972. این قلعه در سال 1792 ساخته شد. Whereas the town is modern. Whereas the town is modern. اما شهر مدرنه. اینجا میتونید از yet هم استفاده بکنید. The castle was built in 1792. Yet the town is modern. پس هم از yet هم از whereas میتونید استفاده بکنید، هیچ مشکلی هم نداره. البته بازم تاکید میکنم بچه ها اینجا از but هم میتونید استفاده بکنید حتی توی نگارش رسمی و هیچ مشکلی هم نداره. مثلا The castle was built in 1792 but the town is modern. But the town is modern. Whereas the town is modern. Yet the town is modern. اینا تقریباً بچه ها تفاوت زیادی با هم ندارن. خب این 4 کلمه یعنی but، though، yet، whereas برای چی بود؟ برای نشان دادن contrast. To show contrast, okay? To show that two things, two people are opposed to each other. So these 4 words are used to show contrast. این 4 کلمه بچه برای نشون دادن تضاد هستن. البته یکی از معانیشون نشون دادن تضاده. Though، but، whereas و yet. Now, I'm going to teach you 4 words to show comparison. Okay? To show comparison. حالا میخوام 4 تا کلمه بهتون یاد بدم که چیکار کنید؟ مقایسه انجام بدید. To show comparison یا to make comparisons. از 2 کلمه کمتر رسمی شروع میکنیم یا غیر رسمی. کلمه like و just as. Just as. Let's look at an example. He is a talented swimmer, just as his father was. He is a talented swimmer, just as
his father was. یعنی عین پدرش که شناگر خوبی بود خودش هم شناگر با استعدادیه. Just as یعنی عین پدرش. حالا یه کلمه خیلی ساده تر کلمه like هست. Like یعنی مثل، شبیه. He's a talented swimmer. Like his father was. You're a hard-working student. Like your brother is. Like your brother, you're a hard-working student. Like your brother, you're a hard-working student. Just as your brother, you are a hard-working student. Just as your brother, you're a hard-working student. Just as your brother, you're a hard-working student. خب حالا دو تا کلمه نسبتاً رسمی تر برای همین نشون دادن مقایسه. To show comparison. Similarly, equally. Similarly, equally. Let's look at an example. His talk was popular. His talk was popular and his book was similarly well-liked. And his book was similarly well-liked. بچه اینجا well-liked یعنی محبوب بود. افراد دوست داشتن کتابش رو. پس چی شد؟ یه بار دیگه جمله رو بخونم. His talk was popular and his book was similarly well-liked. سخنرانیش خیلی محبوب بود، مورد استقبال قرار گرفته بود و همچنین و به همون اندازه، به همون شدت کتابش هم مورد علاقه همه بود. حالا اینجا به جای similarly میتونید از equally استفاده بکنید. یعنی به همون اندازه که سخنرانیش محبوب بود، مورد علاقه همگان بود، کتابش هم محبوب بود. میگیم his talk was popular and his book was equally well-liked. خب حالا بچه ها ببینید من برای اینکه ویدیو خیلی طولانی نشه برای هر کدوم از اینا یکی دو تا مثال بیشتر نمیزنم. خودتون برید مثالهای بیشتر رو از دیکشنری، گوگل، چت جی پی تی پیدا بکنید که قشنگ براتون جا بیفته. خب حالا میخوام 4 تا کلمه دیگه بهتون یاد بدم. 2 تا رسمی، نسبتاً رسمی. 2 تا غیر رسمی، نسبتاً غیر رسمی. برای چی؟ To show reason. To show reason. برای اینکه دلیل یک چیزی رو بیان بکنید یا نشون بدید. The elderly can get around easily. The elderly can get around easily because of local bus services. Because of local bus services. افراد مسن خیلی راحت میتونن این طرف اون طرف برن توی شهر. چرا؟ به خاطر because of local bus services. به خاطر سرویس اتوبوس‌های محلی که میان توی محل، توی کوچه‌ها، توی خیابون‌ها و افراد رو به این ور اون ور میرسونن. حالا این because of رو احتمالاً اکثرتون بلد بودید ولی یک عبارت ربطی دیگه داریم که خوب یاد بگیرید، از اینم استفاده کنید. Thanks to. Thanks to. این thanks to بچه یعنی به خاطر، با تشکر از معنی نمیده. یعنی به خاطر، یعنی because of. The elderly can get around easily thanks to local bus services. Because of local bus services. نکته خیلی مهم. حالا گفتم 2 تا ولی 3 تا بهتون آموزش میدم رسمی. یکی due to، یکی owing to و یکی as a result of. پس due to، owing to و as a result of. هر 3 یعنی چی؟ یعنی because of. مثال Video calls are popular owing to global internet access. Video calls are popular owing to global internet access. تماس‌های تصویری خیلی محبوب هستند. چرا؟ به خاطر due to, owing to, as a result of, because of global internet access. به خاطر دسترسی جهانی به اینترنت. اینکه همه به اینترنت دسترسی دارن. پس یه بار دیگه. Video calls are popular owing to global internet access. Video calls are popular as a result of global internet access.
حالا این نکته رو بگم بچه‌ها، توی مکالمه و محاوره خیلی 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 عجیبه اگه شما بگید due to یا بگید owing to. البته عجیب نیست مگه اینکه مثلا یه جای خیلی رسمی باشه، توی سخنرانی باشه، توی جلسه خیلی مهمی باشه، شما از این استفاده بکنید. ولی مکالمه و محاوره روزمره، مثلا توی رستوران نشستی داری با دوستات صحبت میکنی، بگی owing to global internet access، این یه کمی همچین عجیب غریب به نظر میرسه. توی اون محیط باید بگید که because of thanks to، به همین سادگی. و توی نگارشم بهتره که از because of استفاده نکنید. نمیگم غلطه ها، نمیگم استفاده نکنید، استفاده میشه، توی متنای رسمی هم هست، ولی بهتره، رسمیتره، شیکتره که شما مثلا بنویسید due to، owing to، as a result of. خب حالا میریم سراغ یه سری کلمه دیگه که میخوام بهتون آموزش بدم، کلمات ربطی یا عبارات ربطی، که برای چی هستند؟ برای اینکه نشون بدید نتیجه یک چیزی رو. To show the results of something. Okay? To show the results of something. Staying in touch is easy. Staying in touch is easy. Staying in touch یعنی در تماس بودن بچه‌ها. یعنی چی؟ یعنی که در تماس بودن با دیگران خیلی راحته. چرا؟ این نتیجه یه چیزیه. Because we all have smartphones. Because we all have smartphones. به خاطر اینکه هممون تلفن هوشمند داریم. پس دوباره because این استرسش رو دقت بکنید. because نمیگیم because روی قسمت دوم هست استرس. because. حالا کلمه مشابه، هممعنی و راحت‌تر since یا as. Staying in touch is easy since we all have smartphones. Staying in touch is easy as we all have smartphones. البته خیلی کم پیش میاد توی محاوره و مکالمه روزمره ما بگیم as. since میگیم و because. as رو نگه میداریم برای نگارش. حالا 2 کلمه رسمی برای نشان دادن نتیجه یک چیزی. To show the results of something. It's free to visit the museum. It's free to visit the museum. بازدید از موزه رایگان است. Hence این نتیجه اونه. Hence it's very popular. Hence it's very popular. در نتیجه خیلی جای محبوبیه. این hence بچه توی صحبت کردن روزمره، توی صحبت kardن محاوره روزمره استفاده نکنید ازش، چون عجیب به نظر میاد، خیلی رسمیه. کلمه بعد therefore. It's free to visit the museum. Therefore it's very popular. Therefore it's very popular. این therefore بچه هم توی نگارش میشه ازش استفاده کرد و هم توی صحبت کردن و مکالمه روزمره. یه جورایی حالت خنثی داره به نظر من. It's neutral. خب میریم سراغ 4 کلمه آخر که برای نشون دادن تأکید هستند. To show emphasis. برای نشون دادن تأکید. Emphasis اسم هست. Emphasize فعل هست. All my siblings are tall. All my siblings are tall. همه خواهر برادرای من قد بلند هستند. Siblings بچه یعنی خواهر برادر. هم خواهر هم برادر. دوتاشون با هم میشه siblings. Especially my older sister. Especially my older sister. یا particularly my older sister. Particularly. بعد از من تکرار بکنید. Particularly. یکم سخته. Particularly. Especially my older sister. Particularly my older sister. مخصوصاً خواهر بزرگترم. حالا 2 کلمه رسمی هم داریم که باز اینا بچه هر دوش توی در واقع مکالمه روزمره نه، ولی توی صحبت کردن رسمی، توی جلسات اینا استفاده میشه و خیلی هم متداول اتفاقا، ولی بیشتر توی نگارش ما از اینا استفاده میکنیم. Notably مخصوصاً. Primarily در درجه اول یا مخصوصاً. He is known for his research. اون به خاطر تحقیقاتش خیلی معروفه. He is known for his research. Primarily his research into Middle Eastern culture.
primarily into Iranian culture. into بچه این چیه اینجا؟ چیکار داره میکنه؟ into اینجا در واقع research into something. He is known for his research, especially, primarily, notably, particularly into Iranian culture. به همین سادگی. همه این کلمات بچه هر 4 تاشو شما میتونید تقریباً هم توی نگارش و هم توی صحبت کردن استفاده بکنید به معنای مخصوصاً. حالا نوبت شماست که برید مثالهای خودتون رو، مثالهای بیشتر رو پیدا بکنید و این کلمات رو برای خودتون جا بندازید. از دیکشنری شروع کنید. برید این کلمات رو توی دیکشنری نگاه کنید. مثالهای خود دیکشنری رو اول بررسی بکنید و بعد اگه مثال بیشتر خواستید، چت جی پی تی هست، گوگل هست و کلی امکانات دیگه که این روزا در دسترس همه ما هست. تا ویدیوی بعد.